در نشست توسعه یافته تورویکا، روسیه، امریکا، پاکستان و چین شرکت می کنند. این در حالی است که اسلام آباد تا اکنون حکومت کنونی افغانستان را به رسمیت نشناخته است. در همین رابطه با مهمانان برنامه بحث میکنیم. آقایان شریک در بحث عاطف آگاه سیاسی و همچنان عیسی اسحاقزی رئیس کنگره ملی مردم افغانستان با ما وصل هستند. مهمانان عزیز، به این نشست‌های منطقه‌ای مهمترین نگرانی‌ها و فرصت‌ها از سوی منطقه که برای افغانستان می‌بینن کدام هاست؟ تشکر آقای سپیر. سلام به شما، به مهمانان عزیزتان و بینندگان تلویزیون جهانی طلوع. من سوال شما را گرفتم. خب افغانستان در شرایط خاص، ژئوپلیتیک خاص قرار داره. بناهن خود منطقه یک حلقه است بین افغانستان و جهان. یعنی افغانستان جدا نیاز داره به دیپلماسی عالمانه و منسجم تا بتانه خود از این بحران‌های منطقوی و جهانی بیرون بکشه. این به این مفهوم است که هر کشور منطقه دنبال منافع سیاسی و ملی خود است. منافع سیاسی یعنی ما در منطقه می‌بینیم کشورهای ایدئولوژیک هم وجود داره. کشورهای ایدئولوژیک همون ساختارهای سیاسی منافع خود مد نظر می‌گیرن و کشورهایی را که از طریق انتخابات شفاف، عادلانه و دموکراتیک به قدرت رسیدن یعنی منافع ملی را مد نظر می‌گیرن. بنابراین باید حکومت سرپرست طالبان و سیاستمدارای افغانستان منطقه را بشناسند با رژیم‌های سیاسیشان و بالاخره خواسته‌های سیاسیشان و بالاخره خواسته‌های اقتصادیشان. بنابراین در مجموعه کشورهای منطقه فعال شدن. دو مسئله بسیار مهم برای اینا قرار داره. اولی است که اینا از تهدیدهای به حساب که افغانستان دوباره به مرکز تروریسم و افراطیت و دشت افغانی تبدیل نشه. دومی که برنامه‌های اقتصادی داره منطقه. چگونه برنامه‌های اقتصادی خود پیش ببره، گسترش بده و افغانستان هم بتونه از کشور ما هم استفاده کنند به نفع خود. بنابراین من به این عقیده هستم که حکومت طالبان و شخصیت‌های سیاسی که در افغانستان می‌خواهند برنامه‌ها را پیش ببرن به نفع منافع ملی افغانستان باید از شناختشان از منطقه دقیق باشه. ببینین در بعضی موارد چین با روسیه متحدانه عمل میکنه و در بعضی موارد با هم اختلاف دارن. همین قسم شما ببینین برنامه‌های ایران شما ببینین ایران اراست داره از رشته افراطیت سنی و خودشان برنامه‌های تقویت افراطیت علی تشیع را پیش میبره تا در منطقه در عراق و سایر کشورهای دیگه. هند هم همچنان مشکلات را که در کشمیر با پاکستان داره. افغانستان باید سیاست‌های مطرح بسازد، دیپلماسی‌هایی را که قربانی سیاست‌ها و رقابت‌های کشورهای منطقه و حتی جهان نشه. تشکر. به شما برمیگردم. امنیتی بسیار از زمان روی کار آمدن امارات اسلامی هم بار بار تهدیدهای امنیتی را برجسته می‌سازند، موضع‌گیری می‌کنند. شما چطور می‌بینین وقتی به بیانیه‌های مشترکی که از نشست‌ها بیرون میشه، قطعنامه‌ها صادر میشه، به چه نتیجه میرسین؟ خب شما بیشتر از 30 سال آقای سپیر می‌بینین که در افغانستان متاسفانه ده‌ها گروه تروریستی و افراطی رشد کرد. یعنی افغانستان به مرکز تروریسم تبدیل شد و بالاخره تهدیدهایی که متوجه ایالات متحده آمریکا شد، ضرورت شد که ایالات متحده آمریکا دوباره برگرده به افغانستان. بنابراین حالی که برای حکومت سرپرست طالبان بیشتر از 20 گروه تروریستی باقی مانده که در دوران 20 سال علی رغم کمک‌های بسیار وافر جهان بر افغانستان در نبود یک دولت ملی که حاکمیت قانون باشه، عدالت تامین شود و بالاخره یک دولت پروفشنالی که از آزادی و عدالت در کشور دفاع کنه نبود. در نبود از او بالاخره چی به میراثمان فقر، بالاخره چی به میراثمان بی‌امنیتی و فساد گسترده در افغانستان. حال هم همون 20 گروه تروریستی به میراث مانده. بنابراین هر کشور منطقه هم از یه راست دارن. ببینید شما امروز تمام کشورهای دنیا در مورد افغانستان نگرانی خود ابراز میکنن. حتی یک جلسه فوق‌العاده ملل متحد بر افغانستان دایر میشه. همین قسم امروز نماینده خاص خود آقای ویست میفرستن به اتحادیه اروپا و ناتو که در روش مشوره هایی با متحدین استراتژیک خود یعنی اروپا گرفته شود و بعد او سفرهایی میکنن به طرف میان که در هند و پاکستان و روسیه بحث کنن روی مسائل افغانستان. یعنی من به یقین هستم که افغانستان نیازمند است که هرچی زودتر
تلاش صورت بگیره که افغانستان یک دولت واقعا ملی پروفشنال و حرفه‌ای داشته باشه که تا بتونه در همین مواردی که صورت میگیره، یعنی مذاکرات متعدد در مورد افغانستان، رقابت‌های متعدد در مورد افغانستان، اینا سیاست‌های باید تنظیم شود، استراتژی‌های باید تنظیم شود که ما بتونیم منافع ملی کشور خود در بین همین رقابت‌های منطقه‌ای و جهانی تامین کنیم بدون از اینکه قربانی رقابت‌های جهانی و منطقه‌ای شویم. افغانستان در وضع قرار نداره که بتونه در تقابل نظامی و یا سیاسی و اقتصادی با داخل منازعه و یا داخل مشاجره با جهان شود. امروز یگانه پشت سر هم به یک مجموعه فاکتورها را کنار هم میگذارین به چه نتیجه میرسین؟ آیا تصامیم اجرایی و سرنوشت ساز در مورد افغانستان در حال گرفته شدن است؟ خب فعلا مجموعه جهان متوجه افغانستان است که با افغانستان تعامل کنند. فقط ما میتونیم که با یک سیاست درست از این فرصت ها استفاده کنیم، دقیق، و کوشش کنیم که خصوصا حکومت سرپرست طالبان تلاش کنند که گفته های منطقی خود برای جهان برسانند، نظریات خود برای جهان برسانند. فکر نمی‌کنید در حاشیه نشست سه جانبه مطرح بکنه امارت اسلامی با توجه به اینکه دنیا پافشاری داره روی خواسته هایش؟ خوب آقای مجاهد هم در مورد از اینکه ما در کابینه خانم‌ها رو شامل میکنیم، مسئله مکاتب و تعلیم و تربیت خانم‌ها رو هم عملا ادامه میتیم، در این مورد کدام تردید نداریم. یعنی میشه اینا یک مسئله را برای جهان ارائه کنه و بگویه و تشویش ها و نگرانی از اونا را رفع کنه که از یک طرف ما به حاکمیت قانون عقیده داریم، یعنی میریم به طرف از که دوباره مشروعیت ملی خود بگیریم و ما کسانی را شامل دولت میکنیم که همه اقوام افغانستان صرف نظر است هر نوع تعصبات جنسی و طبقاتی و ایدئولوژیک در ساختار آینده نظام ماهات بودن و مردم افغانستان مجموعاً نمایندای صادق و عاقل و دانشمندش از تمام اقوام داخل افغانستان می باشه. در این مورد ما در جستجوی یک مشروعیت واقعی هستیم و همین قسم هم برای جهان باید اطمینان بدن که ما در با سیاست ها و دیپلماسی های قوی که ما در کنار یک کشور یک ساختار ایدئولوژیک سقوط نمی کنیم. ما با تمام جهان داخل تعامل هستیم بر بنیاد منافع ملی، بر بنیاد پیمان‌های ملل متحد و منشور ملل متحد کاملا ما متحد هستیم. یعنی یک فرصت خوبی است که همه جهان متوجه افغانستان است. طالبان باید نه تنها خودشان از مجموعه دانشمندا و دیپلمات‌های سابقه دار و صادق و وارد افغانستان باید کمک بگیرن و در از این فرصت بسیار بزرگی که کل جهان متوجه افغانستان است استفاده کنن و ثابت بسازن که در سیاست‌های ملیشان هم فراگیری است به صورت واقعی. دیگه فراگیر به مفهوم آوردن افراد فاسد نیست، بلکه ما میخوایم بهترین دانشمندای افغانستان و بهترین فرزندای صادق افغانستان از تمام اقوام افغانستان شامل بسازیم و فردا به طرف یک انتخابات شفاف، عادلانه و دموکراتیک میریم. و هاکذا در سطح جهانی ما یک تهدید برای جهان نیستیم، نه از لحاظ تروریسم، نه از لحاظ صدور قاچاق مواد مخدره و مهاجرین. بنابراین تقاضایشان همی باشه که هرچی بیشتر شما داخل مذاکره ما شوین، داخل تعامل شوین و کمک‌های بشردوستانه به افغانستان برسه و پول‌هایی که مسدود شده رفع شود و ما مطابق معیارهای ملی و بین‌المللی میتونیم خود آماده بسازیم که ما را به رسمیت بشناسیم. بسیار زیاد تشکر. با دیپلماسی‌های داخلی و بین‌المللی از این فرصت استفاده شه افغانستان از انزوای ملی و جهانی برآید. بسیار زیاد تشکر. آقای اسحاقزی، چطور وضعیت مدیریت شود و راه حل را شما در چی میبینید؟ ببینین، سیاست اداره جامعه است. اگر اینا بتانن که بهترین شخصیت‌های آزادیخواه و ملی افغانستان متحد بسازن، در حقیقت مردم متحد ساختن. اگر بتانن اینا از داخل و خارج بهترین دیپلمات‌های صادق را که در صداقتشان، در دانششان تردید نیست، تجربه دارن، متحد بسازن، سیاست بین‌المللیشان موفق است. بنابراین سیاست توسط انسان‌ها اجرا میشه. دولت موفق است که میتونه حمایت مردم کسب کنه، دولت موفق است که میتونه اعتماد جهان به وجود بیاره. بنابراین با این برنامه، با این استراتژی، طالبان اگر پیش میره، در حقیقت هم مردم با خود خواهد داشت، هم جهان با خود خواهد داشت و بالاخره از این آزمایش سربلند و با افتخار بیرون میبره. در غیر آن در انحصارگری و تامگرایی یا نمیتونن برنامه‌های ملی و بین‌المللی را حل
کنند، بنابراین برن به طرف کثرت‌گرایی، به طرف بهترین متخصصین و دانشمندان و شخصیت‌های ملی افغانستان هم در داخل و خارج افغانستان. بالاخره هم همه شمول میشه این حکومتشان و هم در آزمایش‌های تاریخی افغانستان اینا همیشه سربلند خواهد بودن و یک تاریخی با افتخار برشان باقی میمونه. تشکر. آقای عیسی اسحاقزی، رئیس کنگره ملی مردم افغانستان با ما بودین. سپاسگزارم. ادامه محور. ریاست عمومی استخبار